باز هم درود دوستان عزیز، چون همیشه من شهاب حکمت با شما هستم و همه کس به برنامه چون همیشه خوش آمدید. در ویدیوی گذشته گفته بودم که باید ما به دبیره یا الفبای فارسی برگردیم، به تاریخ خودمان پیوست شویم، به گذشته های خودمان. خب اونجا چند کس کامنت نوشته است و در جواب کامنت یک نوشتم اونجا باز کسی دیگر نوشته است که فکر مهاجران را کنید. اونجا یک کس نوشته است که درست است، باید ما به الفبای خودمان برگردیم و اونجا دیگر کس به او جواب نوشته است و او گفته است که شما فکر مهاجران را کنید، یعنی که با الفبای فارسی مردم به سواد می شوند و مهاجر که می شوند در اونجا عذاب می کشند. من بسیار وقت همین را تکرار می کنم که انسان وقتی که یک چیز را شنید، یک چیز را گفتنی می شود، یک موضوع را اول باید سوال پیدا کند برای چی؟ این همون آدمی که همین نویستی باید فکر میکردی که برای چی ما مهاجر باشیم. خب به این موضوع برمیگردیم. از اینکه عید قربان نزدیک است، عید قربان را برای تمام مسلمان ها تبریک میگویم. خدا کند که مردم ما در آینده دیگر قربانی کنند و قربانی نشوند. حقیقت را فهمیده توانند درست را از نادرست فرق کنند. فریب را فهمند که این فریب است. وقتی که چیزی را میگویند پیشکی فکر کنند که این چی است تا غلط نکنند در همون گفتار، به ضرر خودشان نگویند. بله، قربانی کنید و قربانی نشوید. در همون زمان شوروی وقتی ما مکتب میخواندیم معلم های بسیار خوب داشتیم. یکی از آنها خدا رحمتش کند وقتی که از در می در آمد یگان کس را از جایش میخیزوند، در آمده برابر فلانی خیز میگفت. درس هایی که 1 سال پیش، 2 سال پیش یا 3 سال پیش گذشته بودیم همون رو میپرسید، همین رو بگو در همین موضوع. دفتری کلان داشتیم، تمام بحرها یا دریاها و اقیانوس و دولتها و پایتختهایشان همین ها را نوشته بودیم. از یاد میپرسید خیز بگو، میپرسید پایتخت کدام یگان دولت رو، کدام شهر است. همچنین در نقشه یا خریطه اروپا و آسیا همین ها را جدا کنید. همیشه همین ها را تکرار میکرد که فراموش نشوند. وقتی که به خواننده گفته شود که برای امتحان آمادگی بگیر، امتحان درس ها را برایش میگویند، اون طلبه برای روز امتحان آمادگی میگیرد. 1 روز بعد اگر همون را پرسی فراموش میشود، در خاطرش فقط برای روز امتحان میگیرد. اما اگر گفتی که من هر وقت میتوانم تو را پرسم، نه فقط روز امتحان، سال آینده، 2 سال بعد، 3 سال بعد در کوچه بینم میپرسم، بعد مکتب را ختم کردنت، اون وقت خواننده در یادش میگیرد که هر وقت معلم پرسید همون را داند و همون معلم ما همین کار را میکرد. اگر یگان کس درس را نمیدانست میگفت که 1 سوره گو، برایت بهای 4 میگذارم. و بله، معلم های اون زمان بسیارش نماز میخواندند در خانه هایشان. خب معلم های خوب داشتیم، خدا رحمتشان کند. بسیارشان زنده نیستند، بسیار شوخ هم بودند. خب یگان روز درباره از شوخی های یکی از اون معلم ها یگان ویدیوی میکنم. یک انسانی بسیار خوب بود، خدا رحمتش کند. و اکنون برگردیم به همون نوشته، همون بیننده خوبی ما که نوشته است که خطی فارسی مردم را بی سواد میکند و
برای مهاجرها دشوار می شود. از دورتر رویم، باز برگشته بیاییم و از امروزه مثال بیاریم. از دورتر، از خوارزمی، رودکی، سینا، عمر خیام، ابوریحان بیرونی، زکریای رازی، چند هزار هستند. همین مردم، همین دانشمندهایی که نامشان در دنیا ماندگی است، مثل مولوی، مولانا، که کتابش را به قرآن برابر میکنند به زبان پهلوی. گفته پهلوی همون فارسی را در نظر دارند. در یک قسمت ایران امروزه زبان پهلوی هم بود، بعد اون از بین رفت. و تا روزی که خط ما را عوض کردند، ما چنین دانشمندها داشتیم. خب بعد از اون که الفبای ما را لاتینی کردند و بعد باز کریلی کردند، یک دانشمند را نامش را گیرید که نویسه در کامنت که برابر به سینا باشد، اقلا نیم سینا باشد، یک حصه خوردش باشد از 101 حصه. یک کس را پیدا کنید که چنین شهرت جهانی داشته باشد، یا مثل مولانا، هر کدامش را گیرید. نداریم. پس بدبختی ما در چی بوده است؟ در ما الفبای فارسی با الفبای کریلی ما چی پیش روی کردیم؟ از اون طرفی آب مردم ما هستند، اون چی می نویسند ما نمیفهمیم، ما چیزی که می نویسیم آنها نمیفهمند، همدیگر ما رو نمیفهمیم، دور نمی رویم. یک آب است در ما بین که امروز در اینترنت همه با هم هستند. یک روز یک چیز عجایب رو دیدم در تیک تاک، شنیدم که یک دختر گفت که افغانی را در همین تیک تاک یاد گرفته است، یعنی زبان فارسی را. اونها چیزهای را از انگلیسی استفاده میکنند، فالو کنید همین چیزها را، فالوور شوید، یا که همین چند فالوور دارم از انگلیسی را و فالو بک میکنیم، همین را از انگلیسی استفاده میکنند. او گمان کرده است که این کدام زبان افغانی است. و یک جوان دیگر از افغانستان هم همین چیز را تکرار کرد، گفت که من تاجیکی را از برنامه های اون کسانی که شوخی میکنن از تاجیکستان، از همونها یاد گرفتم. اونها شوخی میکنن نیمش روسی است، نیمش با لهجه است، نمیفهمند چی میگویند. از روی همین فهمیده است آهسته آهسته، و اون هم گمان کرده است که همین زبان تاجیکی است، که زبان ما فارسی نام دارد از اون طرفی آبم، از این طرف هم. این نام های دری و تاجیکی دروغ هستند. اگر که خط ما فارسی می بود و با یک الفبا می نوشتیم، همین جوان ها چون گمان نمی کردن دیگر، می دانستند که ما یک زبان داریم و زبان خود ما رو استفاده می کردیم. به جای فالو کردن یا که پدپیسه کردن، مثال آبونه هم از ابونمنت فرانسوی است. شاید اول به ایران آمده باشد، بعد به ما. حتی در ازبکستان هم همون آبونه رو استفاده میکنند. زمانهای شوروی آبونه شدن میگفتند در روزنامه ها و مجله ها. ما رو دنبال کنید، با ما پیوست شوید. هست کو؟ مثال به جای لایک پسند است، پسند رو زیر کنید، تکمه پسند رو. همین چیزها رو ما همش رو داریم در زبان خودمان. زبان ما زبانی است که هر چیزی نوی پیدا می شوند، اون چیزها یا در ما هست یا دانشمندهای ما آن را می سازند از دیگر واژه ها، از دیگر کلمه ها. خب اکنون باز مثال دیگر بیاریم. مردم گرجستان و مردم ارمنستان، آنها با الفبای خودشان درس میخوانند، با زبان خودشان. اگر حقیقت را گوییم، مثال در همین روسیه، نماینده های کدام ملت بیشتر است از آوازخوان ها، خواننده ها، از هجونگاران، کسان شوخی میکنند، در هر چیزی که باشد،
هر ساحه باشد از کی بیشتر است؟ از آنها یا از ما؟ زبان را آنها خوبتر میدانند یا ما؟ ما خط خودمان را از بحرش گذشتیم و خط کریلی را قبول کردیم، آنها نه. اما آنها هم زبان خودشان را درست میدانند، هم روسی را. مثال ما خط لاتینی انگلیسی با خط لاتینی است. الفبای ما لاتینی کو نیست، اما یاد گرفته میتوانیم. زیاد هستند کسانی که انگلیسی رو خیلی خوب میدونند. بعد همون چیزی که گفتم، وقتی که یک چیز رو میشنوی، یک چیزی رو میبینی یا که گفتنی میشوی، باید فکر کنی که یک سوال پیدا کنی. برای چی؟ میگویی که به مهاجران دشوار میشود، برای چی ما مهاجر باشیم؟ موضوع مهم هم این است. هر دو پهلو، اون الفبا هم، الفبای ما را به گذشته هایمان پیوست میکند، زبانمان را خوب میدانیم. دیگر از اون طرف آب بودگی گمان نمیکند، نه فکر نمیکند که الفبای ما یا ما با روسی است همه چیزمان. ما تاجیک حقیقی میشویم. دیگر کسی ما را گفته نمیتواند که شما را لنین ساخته است. همسایه کشورهایی که هرگز دولت نداشتند همین گپ را میگن، خودشان را لنین ساخته است، همین را به گردن ما هم بار کردنی میشوند. برای آنکه مهاجر نباشی، این فکر را از سرت دور کنی، برای این چند بار مثال آوردم. سگ‌ها را مثال آوردم چگونه رام شدن در ویدیوهای پیشینه. باید همین را از سرت بیرون کنی، مهاجر شدن را. برای چی ما مهاجر باشیم و چی کار کنیم که مهاجر نباشیم، در وطن کار کرده توانیم. انا این سوال ها را به خودت دهی. اگر خودت جواب نیافتی، در همون کامنت نویس که ما چی کار کنیم که مهاجر نشویم، چی کار کنیم یک هنری نو یاد گیریم، کاری نو یاد گیریم، به فایده همون باشد، مهاجر نشویم. هر یک کاری که در روسیه می شود اول به سر تاجیک بار میکنند. گناه تاجیک است میگویند، دیگرها رو نه. بعد یگان بار شنیدید که یگان شاعر، یگان نویسنده، یگان خواننده، یگان کسی که مهاجر است درباره مهاجر گفته باشد که همین کار خوب است، زندگی خیلی خوب است. همیشه می نالند از همین. وقتی که می نالی، وقتی که این بیماری است، در فکر طبابتش باید باشی که چه علاج کنیم این را طبابت کنیم، از این بیماری خلاص شویم. دیگر نام مهاجر و مردیکار در ما نباشد. و من درباره تجارت مثال های زیاد آوردگی هستم و باز هم حاضر یک 3 نمود تجارت رو میگویم که یکیش خیلی ارزان است، با پول خیلی کم کرده می شود. اول درباره اونش که نرخش قیمت‌تر، گرانتر است. کسانی می توانند تنها کنند یا پول داشته باشد، یا کسانی که می شوند که یک گروه می شوند، جمعیت سهامی 4 کس، 5 کس، 10 کس می کنند این کار را. مثال در تاجیکستان، اگر وقتی که خدا کند که شود، اگر نه خدا کند که راغون کار کند و همون آبی همونجا پر شود، وقتی که پر می شود، من نگاه نکردم که آب تا کجا می رود، اما تا نزدیکی ناحیه غرب و فکرم که آب پر می شود، این مثل یک بحر می شود. برای این 2 نمود کشتی که همین چیزها رو من گفته بودم و رستوران ها یا مهمانخانه زیر آبی، کسی که شرایط داشته باشد هنوز آب پر نشده است می تواند که سر کند، کارش آسان تر است از اون که آب باشد و در زیر اون ساختن. وقتی که آب هنوز پر نشده است
رستوران شیشگی یا مهمانخانه شیشگی در زیر آب باشد، از بالا در آمده شود، راه داشته باشد و اونجا البته ماهی ها می شوند، زیبا می شود. کسی شاید که از حساب دولت یا کسی یگان ماهی هایی که هستند که نرخ های خیلی گران دارند در تاجیکستان است آورده شوند و چون این رستوران همیشه پر از آدم می شود وقتی که در زیر آب باشد، یگان 50 متر درون آب باشد. این یک. البته این خیلی پول کلان در کار است برای این کسانی که شرایط داشته باشند یا می شود چند کس این کار رو کند. همچنین کشتی ها، کشتی رستوران، کسی در پرام ها اگر در بیشتر مردم در روسیه سوار شده باشد، در اروپا کسانی در آلمان هستند اگر اهمیت دهند چون این کشتی ها هستند در روی بحرها و دریاها. رستوران بالاش پوشانده شده است، اطرافش شیشگی است. خب اطرافش شیشه هم اگر نباشد برای زمستان باید شیشه بودنش بهتر است که پوشیده شود، گرم باشد. کلان باشد یگان برای 200 جای، همیشه پر از آدم می شود و بعد یگان کس یگان جشن دارد، عروسی، یگان چیز دیگر در اونجا برای گذراندن طلبگارش زیاد می شود. برای این هم پول زیاد در کار است. و به جای اتوبوس وقتی که از راغون آب پر می شود تا ناحیه غرب، همون وادی رشت، یک حوض کلان می شود، آب انبار کلان. 2 تا کشتی برای مسافربری، 2 تا که باشد، از یک نقطه اگر حرکت کنند با 2 طرفی آب، یک تاش به یک طرف می رود، اینش به این طرف، باز دور زده آمده به جای اولشان. مردم در این هم سوار می شوند. این هم پول زیادت، من نرخهایشان را ندیدم چقدر باشند، چون این کشتی ها اینها را خودتان می توانید در گوگل نویسید یا از چت جی پی تی پرسید، برایتان می گویند که خیلی تجارت خوب است و تجارتی که ارزان است، با پول کم کرده می شود. یک بلاگر که در تیک تاک اونجا گاه ویدیو می کند، همون را دیگرها گرفته در فیسبوک مانده بودند. در همون جایی که زندگی می کند، از همون ناحیه است، در همون شهر، مردم اما پرتو یا اخلاط ها را می پرتویند. در کوچه ها جمع نیست و هیچ کس اونجا را پاک نمی کند. شهر پر است، بسیار بد است. و در بودجه شهر شاید پول نباشد یا به هر سببی، در دوشنبه امان پرتوگاه ها رو وقتی پاک میکنن، نرخی همان 4 سامانی و 50 دیرم باشد از سر یک آدم. از هر خانواده هر خیلی فرق دارد از روی چقدر آدم بودن در همون خانه. و در طرف خوجند به فکرم که از روی کوب حساب میکنند در شهر خوجند. و این را چیکار کرده می شود؟ اول رازیگی مردم را پرسیده شود. اول پیش رئیس شهر می روی، در همون شهری که زندگی میکنی، ناحیه زندگی میکنی، پیشنهاد میکنی که من میخواهم همین کار را بکنم، اگر اجازه دهید اول من رازیگی مردم را پرسم، هم آبروی شما می شود هم شهر پاک می شود. حال میفهمانی که اونجا پول زیاد نیست که برایش پاره دهی با او تقسیم کنی، چون مردم پول ندارن برای پول زیاد دادن. اگر رازیگی داد، مثال برای او میگویی که همون آب رویت می شود، همین بس است که میگویم فلانی شهر آبادی کردم، اینجا را پاک میکنند. گرچنده پیشنهادی او هم نباشد، میگویم رئیس شهر همین را تشکیل کرد که هر کسی کند. مردم ما بسیار کسانی هستند اون را تعریف کنند، بسیار دوست می‌دارند. برای همین خوب میگویی که آبروی شما می شود. این اگر از روی حساب عمومی 1000 خانه یا که 1000 کوارتیره باشد، در یک دام، در یک بلاک اگر 100 خانه باشد 100 کوارتیره،
10 تاش 1000 تا حساب کنی که 25 تا 30 سامانی شود. هر ماه اگر دیهن فایده میکنی. و یک ماشین ها یا که سه چرخه های هستن چینی که در تاجیکستان در وخش و فکرم آنها رو بندوبست میکنن میسازن. قسم های همون احتیاطیش رو از چین میارند قسم های او را و در تاجیکستان بندوبست میکنند. همون ها است که تا 1 تن بار میبرد. بالایش پوشیده است، جای نشستن باران نمیرسد. نرخی از همه بلندش 33,000 سامانی است. من این را نگاه کردم، هم برقیش است هم بنزین. میبینید که کدامش برایت خوب است. مردم اگر راضی شوند به حساب میانه حساب عمومی گیری اگر که سری هر خانه 25 تا 30 سامانی شود، بعد از همین ها اول 1 تا میگیری برای 10 دام برای 1000 کوارتیره میرسد که هر روز 1 بار اونجا را پاک کنی. هم حق دولت انداز یا مالیات میسپاری، هم فایده خودت میشود. خب خودتان حساب کنید که چقدر پول میشود. وقتی که 3-4 ماه کار کردی باز 1 تای دیگر میخری برای احتیاط هم باشد، هم کارت را آسان میکنی. باز میگیری باز 10 دام دیگر. یا که یک شهر را چند کس میتواند تشکیل با هم مصلحت میکنید، پیش رئیس شهر میروید میگوید که ما همین کار رو تشکیل میکنیم. مردم اگر راضی شوند با همین مقدار پول از 25 تا 30 سامانی هر خانه کار رو تشکیل میکنید. هم برای خودتان خوب درآمد میگیرید، شهر پاک میشود، مهاجر نمیشوید. آرزوی مهاجری را هرگز نکنید. و همیشه همون چیزی که گفتنی میشوی درباره یک چیز فکر میکنی یا مینویسی، از یک کس میشنوی میبینی، باید که سوالت پیدا شود برای چی و چی کار کنیم که اگر بد باشد از این خلاص شویم، خوب باشد خوبتر شود. و جواب یافت میشود. اگر همین رو همیشه فکر کردن گیری در هر موضوع، خودت ندانستی از دیگرها پرسی، انسان ها سبب میشوند که فکری نو پیدا میشن. مثال میگویند که از 1 سر 2 سر بهتر است. 2 سر در کدام حالت؟ مثال 1 سر خوب، 1 سر میفهمیدگی از 1000 سر هم بهتر است. کلایی که خالی باشد چی نداشته باشد چی در کار است؟ اما کلایی که خلان سوال داده تواند اون خوب است. وقتی که او سوال داد فکرش را باشد اگر نادرست هم گفت، باز در اون مابین کسی پیدا میشود که یک فکری بهتر میگوید. آهسته آهسته همین سبب میشود یک خلاصه خوب کرده میشود. و اکنون اندیشه هایتان را در پایان ویدیو نویسید و اگر همون لایک هایی که برای یگان روزی مبادا مانده اید در همین جا گذارید. روزی که در کار شد آمده میگیرید. تا نوار آینده خداوند یار و مددگارتان باشد. با درود.